سلام، یاسمینم. به کانال روایت خوش اومدین. قراره در این پیج درباره خاطرات خودتون یا اطرافیانتون در مورد مسائل ماورایی که واسه هر کدوم از ما میتونه اتفاق افتاده باشه صحبت کنیم. اگه علاقه‌مند به این سبک از موضوعات هستین، لطفاً ما رو سابسکرایب کنید. این اولین ویدئوییه که من براتون میذارم و واسه شروع قرار خاطره از دوران کودکی خودم، زمانی که فقط 6 سالم بود، براتون تعریف کنم. اون موقع ما یه همسایه داشتیم که زمانی زیادی نبود به محله ما اومده بودن و همسایه دیوار به دیوار ما بودن. بین همسایه ها تنها خانواده‌ای که با اونا رفت و آمد داشتن ما بودیم. از اون جایی که اونا فرزندی نداشتن و یه زن و مرد جوونی بودن، یه بارم خانومش باردار شده بود، بچهش سقط شده بود. خاطر همین که تنها بود، با من که بچه کوچیکه خانواده بودم رابطه صمیمی بیشتری داشت. اسم خانم همسایه زهرا بود. من و زهرا خانم خیلی با هم اونس گرفته بودیم. شوهر زهرا خانومم به خاطر شغلی که داشت بعضی از شبا رو خونه نمی اومد. خانومش مجبور بود به خاطر اینکه تنها نباشه یا خونه ما بخوابه یا منو ببره خونه خودشون. میدونین دیگه، خونه‌های قدیمی معمولا حیاط دارن، حیاط داره، درخت داره. یکم نسبت به آپارتمانا، اونم یه زن تنها بخواد شب توی خونه قدیمی سر کنه، یکم ترسناکه. به خاطر همین بعضی وقتا خودش می اومد، بعضی وقتا هم منو با خودش می برد. گذشت تا یه شب طبق روال شبایی که من میرفتم اونجا میخوابیدم، برام موقع خواب قصه میگفت. اون شبم بهم گفت قرار امشب برات یه ماجرای واقعی تعریف کنم. این ماجرا اتفاقیه که سالها قبل واسه عموم اتفاق افتاده، ولی میگفت عموم الان زنده نیست و فوت کرده. اینو میخوام برات تعریف کنم. منم که خب بچه بودم و مشتاق شنیدن داستان. زهرا خانم شروع کرد به گفتن داستان از قول عموش. اون میگفت که یه روز عموی من عروسی توی یه روستا غیر از روستای خودمون دعوت شده بود. میره عروسی و شب و تا ساعتهای 11 شب اونجا میمونه. بعد تصمیم میگیره برگرده خونه‌شون. عموش میگه ساعتهای 11 بود که من راه افتادم سمت خونه. توی مسیر جاده بعد مدتی رانندگی یه دفعه چشمم به یک زنی با یه چادر رنگی افتاد. تعجب کردم، گفتم یه زن تنها این موقع شب تو جاده چی کار میکنه؟ خودم گفتم حتما یه اتفاقی افتاده، تنها بوده، مجبور شده خودش تنهایی بیاد. میگه تصمیم گرفتم برم نگه دارم، ازش بپرسم ببینم کجا میخواد بره، حداقل تا یک آبادی برسونمش. این آقا میگه نگه داشتم، شیشه سمت شاگرد رو داشتم میدادم پایین تا ازش بپرسم کجا میره، که در ماشین رو خودش باز کرد و نشست تو ماشین. این آقا خیلی تعجب میکنه، ازش میپرسه کجا میرین، که با اشاره دستش از زیر چادر اشاره میکنه به سمت جلو، یعنی مستقیم برو. عموش راه میفته و بین راه دوباره ازش میپرسه کجا میرین، به من بگین کجا برسونمتون. میبینه خانم جواب نمیده. با خودش فکر میکنه، میگه شاید مشکل تکلم داره، لاله، نمیتونه صحبت کنه. میگه ازش پرسیدم شما نمیتونی حرف بزنی، که برگشت با یک لبخند و نگاه شیطانی نگام کرد. وقتی لبخندش رو دیدم تصور کردم این خانم از اون خانماییه که کنار خیابونه، که حالا بازش نمیکنم، خودتون متوجه هستین منظورم چیه. لبخندش رو، چراغ سبز این خانم، به خودم تلقی کردم. یکم پررو شدم، دستمو گذاشتم رو زانوش رو ازش پرسیدم خوشگل خانم کجا میری؟ که متوجه شدم پاهاش پشمالو بود. احساس کردم پای انسان نمیتونه باشه، ولی وقتی نگاه کردم دیدم بله، درست حدس زدم، پاهاش اصلا شبیه پای انسان نیست. دیگه میگه نفهمیدم چی شد، فقط یادم سریع ماشین رو کنار کشیدم و خاموش کردم و دیگه از حال رفتم از ترس. دمدمای صبح بود که چشامو باز کردم، دیدم کسی تو ماشین نیست. با خودم فکر کردم، گفتم شاید همین اینا خواب بوده که من دیدم. که یه دفعه چشمم به شیشه نیمه باز طرف شاگرد افتاد، همون شیشه‌ای که من دیشب اول که خانمو خواستم سوار کنم یکم پایین داده بودم. و ترسناکترش این بود که از روی شیشه یک مایع قرمز رنگی مثل خون از چند جای شیشه شره کرده بود. اون وقت بود که فهمیدم خواب نبوده، همین اتفاقای دیشب واقعی بوده برام افتاده. حالا داستان این خانم اینجا تموم شد. این داستانی بود که زهرا خانم واسه من تعریف کرد.
و اینکه حالا چه دلیلی داشت واسه یه بچه 6 ساله که اومده اونجا پیشش بمونه که تنها نباشه و نترسه بیاد این ماجرا رو تعریف کنه بماند. ولی جالبیش این بود که وقتی زهرا خانم این ماجرا رو داشت واسه من تعریف میکرد، انگار که تست بازیگری باشه تمام این حالت‌ها و حرکات‌های داستان رو هم برام بازی میکرد. یعنی برای مثال بخوام بگم، جایی که تعریف میکرد میگفت خانم برگشته به عموم نگاه کرده، دقیقاً قیافه خودش رو شبیه همون خانم میکرد. یعنی همون لبخند، همون نگاه به قول خودش شیطانی رو صورتش بود. یا جایی که گفت دستش رو روی زانوی خانم گذاشته، خودش هم دستش رو روی زانوی من گذاشت و با همون لحن عموش میگفت خوشگل خانم کجا میری؟ حالا شما فکر کنین من یه بچه 6 ساله با این داستان، اون حرکات زهرا خانم، چه حالی بهم دست داده بود. داستانش که تموم شد من بدجوری ترسیده بودم. ناگفته نمونه که چهره خود زن همسایه‌مونم یه جورایی خوشگل‌تر از همیشه بود. انگار با خودم فکر کردم، گفتم این حتما آرایشی چیزی کرده، یه دستی به سر و روش کشیده که امشب خوشگل‌تر از همیشه دیده میشه. حالا زیاد درگیر اون نبودم، ولی خب داستانی که تعریف کرده بود خیلی رو من تاثیر گذاشته بود. دیگه نتونستم بخوابم، ذهنم درگیر همین ماجرا شد. زهرا خانم بهم گفت چیه، چرا نمیخوابی؟ بهش گفتم میترسم. خنده بلندی کرد و گفت بگیر بخواب بچه، چشاتو ببندی خوابت میبره. بعدش هم لامپو خاموش کرد و چراغ خوابو روشن کرد. خودش هم دراز کشید که بخوابم. من واقعا میترسیدم. بهش گفتم میشه لامپو روشن کنین؟ گفت یعنی تا صبح روشن بمونه؟ گفتم نه، فقط هر وقت دیدین من خوابم برد خاموشش کنین لطفا. که بهم گفت باشه. لامپو روشن کرد و رفت که بخوابه. یک مدتی گذشت ولی من هنوز خوابم نبرده بود. مدام از این پهلو به اون پهلو می شدم. حدوداً تقریباً بخوام بگم یه نیم ساعتی گذشت، برقا قطع شد. بلند شدم گفتم زهرا خانم برقا قطع شده. گفت خب قطع بشه پیش میاد، مهم نیست، دوباره وصل میشه. من که دیگه بدتر از قبل ترس به جونم افتاده بود، دوباره چشامو بستم تا خوابم ببره. موقعی که چشام بسته بود احساس میکردم انگار یه نفر روی پشت بوم راه میره. زهرا خانمو صدا کردم، گفتم انگار یه کسی رو پشت بومه، صدای پا میاد. گفت نه، من از اون موقع بیدار بودم، خوابم نبرده بود، من صدایی نشنیدم. بعدش هم بلند شد و گفت برم یه چیزی بیارم روشن کنم، خونه از تاریکی در بیاد. زهرا خانم که پا شد بره یه چیزی بیاره روشن کنه، همون موقع صدا افتادن یه وسیله رو من شنیدم که از تو آشپزخونه می اومد، در صورتی که زهرا خانم تازه پا شده بود از سر جاش که بره تو آشپزخونه. دیگه این خیلی منو ترسونده بود. رومم نمیشد بهش بگم میخوام برم خونمون، چون با خودم فکر میکردم، گفتم اگه بهش بگم میخوام برم خونمون با خودش میگه چه بچه لوسیه. بخاطر همین بهش گفتم نمیشه امشبو بریم خونه ما اونجا بخوابیم. بهم گفت که نه، این وقت شب اونا حتما خوابن دیگه، این وقت شب کجا بریم بیدارشون کنیم. خلاصه داشتم باهاش حرف میزدم که صدای افتادن این وسیله چی بود و اینا، که برقا وصل شد. دیگه یه نفس راحتی کشیدم، یکم خوشحال شدم. بهم گفت بفرما اینم برق، دیگه بخواب. گفتم باشه میخوام بخوابم ولی خب خوابم نمیبره. بهم گفت میخوای عروسکو بیارم کمی باهاش بازی کنی، شاید یکم بازی کنی خسته بشی خوابت بگیره. اینو بگم که زهرا خانم موقعی که باردار بود، قبل اینکه بچهش سقط بشه، میگه من یه بار رفتم بازار، چشمم به این عروسک افتاد، خوشم اومد ازش، اینو خریدم. گفتم اگه بچم دختر بود که میمونه واسه اون، اگه پسرم بود میذارم گوشه خونه دکوری. بخاطر همین گذاشته یه تاقچه بالای خونهشون بود، گذاشته روی تاقچه اون بالا. هر وقت من میرفتم اونجا بعضی وقتا به من میداد باهاش بازی کنم. اون شب وقتی پیشنهاد عروسک رو بهم داد، حالا حوصله بازی نداشتم ولی گفتم باشه، شاید حواسم پرت بشه. عروسک از اون عروسکایی بود شاید دیده باشین که چشماش باز و بسته میشد. وقتی میخوابوندیش بسته میشد، بلندش که میکردی باز میشد. یکم باش بازی کردم، گذاشتمش کنار، دیگه حوصله‌ش رو نداشتم.
هنوز چند ثانیه، شاید بگم در حد 1-2 ثانیه نگذشته بود، دیدم عروسک پلک زد. باورتون میشه پلک زد، با اینکه ثابت کنار دیوار بود. دیگه یه جیغ بلند زدم. زهرا خانم گفت چیه؟ ماجرا برش تعریف کردم. بلند خندید، گفت برو بابا خیالاتی شدی. این خنده هاش رو مخم بود. بعدش هم بلند شد اومد نزدیک من، تو چشام زل زد، با یه لحن ترسناکی بهم گفت از من چی؟ از منم میترسی؟ گفتم نه، ولی واقعا ته قلبم از اونم میترسیدم. یعنی انقدر وحشت کرده بودم که دستشوییم گرفت. خونشون قدیمی بود، دستشویی توی حیاط بود. میخواستم بهش بگم میشه بیاید تو حیاط، ولی واقعیتش از خود اون الان بیشتر میترسیدم. بعدش هم از طرفی روم نمیشد بهش بگم. همین که روم نمیشد بهش بگم بیاد تو حیاط، همین که روم نمیشد بگم میخوام برم خونمون. گفتم خب من اونجا بودم که اون تنها نباشه، زشت بود بهش بگم میخوام برم خونمون، با خودش میگه چه بچه نونوریه. خلاصه تنهایی رفتم تو حیاط که برم دستشویی. در دستشویی نیمه باز بود. به محض این که خواستم برم داخل، یه گربه تماما سیاه رنگ، یعنی کلن سیاه، یه موی سفیدم تو تنش نبود، از تو دستشویی با سرعت پرید بیرون. دیگه یعنی قلبم داشت از جا کنده میشد. رفتم دستشویی، برگشتم خونه و بهش گفتم یه گربه اونجا دیدم و براش تعریف کردم. میدونین ما تو خونمون، خونه خودمون، یه 2-3 تا گربه داشتیم که می اومدن می رفتن. یه ظرف آب و غذا، یه ظرف آب، یه ظرف غذا واسه گربه و پرنده هایی که می اومدن رو درخت اونجا براشون گذاشته بودیم. پرنده ها هم می اومدن غذا می خوردن، آب می خوردن، گربه ها هم اینا رو گذاشته بودیم اونجا واسه اینکه حیاط‌های قدیم معمولاً بعضی خونه ها موش پیدا می شد، به خاطر اینکه این گربه ها برن بیان اونجا، رفت آمد داشته باشن که موشا بترسن بیان اونجا. به خاطر این غذا میذاشتیم که این گربه ها بمونن، نرن از اونجا. بالاخره حضور همین گربه ها موشا رو فراری میداد. ولی من تو این مدتی که گربه میرفت خونمون یا خونه همون همسایمون، هیچ وقت این گربه رو اونجا ندیده بودم. گربه‌ای که کلا سیاه باشه رنگش، تا اون شب اونجا من ندیده بودم. زهرا خانم که براش تعریف کردم یه خنده عجیب غریبی کرد، منو مسخره کرد، گفت برو بابا چرن میگی؟ گربه هستی که از چی میترسی؟ یا برو بگیر بخواب. رفتم تو خونه و دیگه اینقدر چشامو بستم، فشار دادم به هم تا خوابم بود. اون شب گذشت، صبح شد. من اولی صبح که خواستم برم خونمون، زهرا خانم بهم گفت در مورد اتفاقای دیشب یه وقت نری به مامان چیزی بگی ها، دیگه نمیذاره بیای پیش من. گفتم باش. تو دلم گفتم به همین خیال باش که نگم. رفتم و همه ماجرا رو تعریف کردم واسه مامانم، ولی مامانم گفتم که این به من گفته واسه شما تعریف نکنم، شما بهش نگین که من بهتون گفتم، فقط قضیه گربه رو بهش بگین. اونم به خاطر این بود که بهونه‌ای باشه واسه این که دوباره نرم اونجا. مامانم گفت که نباید داستانو برای تعریف میکرد. یعنی چی که واسه یه بچه بیاد یه همچین داستانی رو تعریف کنه؟ همین داستانه که برای تعریف کرده باعث شده که بترسی. اون چیزایی هم که دیدی به نظرت اومده، فکر کردی، همش به خاطر ترس اون داستان بوده. خلاصه باور نکردن، هیچ وقتم باور نکردن حرف منم دیگه هیچ وقت تنهایی اونجا نرفتم. بهونه همون گربه رو کردم، گفتم اونجا گربه سیاه هست، من ازش میترسم. بعد تقریبا حدوداً 1 سالم اونا کلا دیگه از شهر ما رفتن. یعنی چیزی که برای من سواله اینه که به نظر شما اتفاقی که اون شب واسه من افتاد، چیزایی که دیدم و شنیدم، ببینید من بچه بودم، خیلی ترسیده بودم. یعنی ترس اون شب انقدر زیاد بود که من هنوز که هنوزه اون ترس اصلا تو وجود من نهادینه شده. قبل اون من آدمی نبودم، بچه‌ای نبودم که بگم بیان بیرون، من میخوام برم دستشویی، یکی بیاد اونجا منتظر بمونه، وایسته مامانم کسی بیاد بیرون منتظر من باشه که من نترسم. یا اینکه بعد این ماجرا دیگه من همیشه بهشون میگفتم یکی بیاد اینجا واسطه به خاطر من میترسم تنهایی برم شبا بیرون دستشویی. بعد اتفاقی که پشت سر هم میافتاد اونم توی یه شب. خب من خیلی از شبا رو رفته بودم اونجا، روز شب، هیچ وقت چیزی توی این مایا ندیده بودم، برام عجیب بود.
پشت سرم یه سری اتفاق بیفته، اتفاقایی حالا شما از اون داستانی که برام تعریف کرد بگیر تا قطع شدن برق و باز و بسته شدن چشم عروسک، نمیدونم دیدن اون گربه سیاه که از توی دستشویی بیاد بیرون، از همه مهمتر حالتهای خود این زن همسایه که برام عجیب و غریب بود، صدای پایی که از رو پشت بوم می اومد، صدای افتادن وسیله که تو آشپزخونه صدا می اومد ولی خانم تو اتاق بود. اینا همه یعنی نمیدونم، من خودم هنوز که هنوزه برام سواله اینا چی بود که اون شب من دیدم، چه اتفاقی بود. یعنی به خاطر بچه بودن من اینا یه سری ذهنیات خودم بود که به نظرم می اومد یا واقعیتی بود که اتفاق افتاده بود. خیلی دوست دارم اگه شما میتونین راهنمایی کنین بهم بگین، نظر شما رو هم بدونم، چون واسه هر کسی تعریف کردم اون موقع همه میذاشتن روی حساب بچه بودن من و ترسو بودن من و برداشتای اینجوری داشتن، یعنی نمیخواستن باور کنن این مسائل رو که این چیزها رو من دیدم. بخاطر همین یه جوری حرف میزدن انگار که من دارم واسه خودم چرند میگم، چرت و پرت میگم، باور نمیکردن. خیلی دوست دارم نظرتون رو در این مورد بدونم، برام بنویسین ببینم واقعا این چیزا واقعی بوده یا نه همون چیزی که اونا میگن بوده. اگه دوست داشتین برنامه رو لایک کنین. تا ویدیو دیگه، خداحافظ.